سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک از استانبول زیبا. اینجا پادکست ورق به ورق، قاشق به قاشق از کانال اطهرز مطبخ، جایی که با هم از دل غذاها به دل تاریخ و فرهنگ سفر میکنیم. امروز با هم میریم سر سفره‌ای که برای خیلی از ما بوی مادر بزرگ‌ها و ظهرهای جمعه میده. آبگوش یا دیزی غذای ساده ولی پر از جزئیات، خاطره و احترام. نجف دریابندری در کتاب سیر تا پیاز آشپزی میگه آبگوشت از آن نوع غذاهایی است که پیش از آن که صرفاً خوراک باشد آیین است، با آداب و رسوم، با ترتیب خاص خوردن و با ملزومات خاص خودش. ولی اصل آبگوشت تمایزش تو نحوه خوردنه، نه فقط پختن. در کتاب سیر تا پیاز آشپزی نجف دریابندری آبگوشت رو جزء غذاهای گوشتی دسته‌بندی میکنه، اما با تمایز جدی از خورش. آبگوشت برخلاف خورش غذایی است که گوشت در آن مستقیما در آب میپزد و طعم، بو و عصاری خود را به آب میدهد. این غذا مخصوصاً برای مواقعی است که گوشت در مرکز توجه است، نه صرفاً به عنوان طعم دهنده سس یا همراه برنج. در این حال آبگوشت با آش و سوپ هم فرق دارد. آش معمولاً با سبزی و رشته و دوغ تعریف می شود، اما آبگوشت با گوشت و نخود و پیاز و گوجه فرنگی. بخش دوم، ابزار و مراحل پخت. آبگوشت سنتی در ظرفی سفالی یا سنگی پخته میشه، چیزی که ما به اون دیزی میگیم. روش پخت کند و آرام است، چند ساعت جوش ملایم روی شعله کم. و این پخت طولانی یک معنای خاص داره. زمان ماده را به مزه تبدیل می‌کند. گوشتکوب در آب گوشت یک ابزار آشپزی نیست، بخشی از فرهنگ است. همانطور که تریت کردن نان در آبگوشت فقط خوردن نیست، یک مراسم است. آب و گوشت از هم جدا می شوند. اول آب آبگوشت را با نان تلیت یا تریت می کند. نان خوش را خرد می کنی، روش آب داغ چرب آب گوشت رو می ریزی و اجازه میدی تا خیس بخوره. بعد با قاشق آهسته آهسته بزم آبگوشتی آغاز می شود. اینجا هنوز به گوشت و نخود نرسیدیم، چون اون قسمت خودش یک آیین جداست. بعد نوبت گوشتکوبیه. گوشت، دنبه، نخود، سیب زمینی با گوشتکوب دستی یا چرخ گوشت دستی کوبیده میشه و به شکل بافت لذیذی در میاد که بهش میگن کوبیده آب گوشت. و این قسمت معمولاً با نان سنگک، سبزی خوردن، ترشی و دوغ همراهی میشه. دریابندری به روشنی مینویسه در هیچ غذای ایرانی گوشت به اندازه آبگوشت برجسته نیست. این غذا گوشت رو تقدیس میکنه، اما در ترکیب با زمان، صبر و خلق مزه. آبگوشت به عنوان نماینده فرهنگی. آبگوشت غذای تنهایی نیست. در دل خانه‌های سنتی ایرانی، بر سر سفره ناهار جمعی، در قهوه خانه‌ها، در مهمانی‌های بی تکلف، آبگوشت فقط غذا نیست، بهانه است برای هم غذا شدن. آبگوشت معمولاً به صورت دست جمعی، با نشستن دور سفره و حتی تقسیم کار، یکی گوشتکوب بزنه، یکی نان تریت کنه انجام میشه. آبگوشت یک آیین اشتراکیه، یک رخداد فرهنگی و همین ویژگی اون رو از غذاهای مدرن تفکیک میکنه. آبگوشت رو نمیشود در تنگنای یک وعده کاری، سریع، هلهلکی یا در ظرف بیرونبر مصرف کرد. این غذا با خودش گفتگو میآورد.
با خودش سکوت بعد از سیری، چرت قیلوله، خاطره دیزی سنگی، همه با هم با آبگوشت. آبگوشت اگرچه در نگاه اول خوراک فقیرانه است، اما او فقط غذا نیست، یک آیین اشتراکی است. من اطهر به عنوان یک آشپز حرفه‌ای وقتی دارم درباره آبگوشت فکر میکنم، بیشتر از اینکه به دستور پختش فکر کنم، به مفهومش فکر میکنم، به اینکه چطور از یه تکه های ساده به یه خاطره جمعی و عمیق میرسیم. در فرهنگ ایرانی غذا تنها تغذیه نیست، پیوندی است میان فرم اجتماعی و زبان بدن. آبگوشت آیین با همخوری است، غذایی است که با زبان پخته می شود، با جماعت خورده می شود و با حافظه می ماند. توی اپیزود بعدی میریم سراغ تکنیک های آشپزی آبگوشت، آرامپزی، زمان دادن، همسازی با استخوان و چربی و نخود و اینکه چرا هنوزم میارزه چند ساعت برای یک دیزی وقت گذاشت. تا اپیزود بعدی منتظر نظرات شما هستیم. با لایک و کامنت از کانال اطهر متفاک حمایت کنید.